باورت نمیشه با ورقه‌های لازانیا میتونی یه رول سوخاری خوشمزه درست کنی که همه عاشقش بشن. اول از همه ورقه‌های لازانیا داخل آب جوش میندازیم، وقتی که نرم شد آبکش میکنیم، یه ورق ژامبو، یه ورق گودا خوب رولش میکنیم. داخل تخم مرغ، نمک، آویشن، فلفل سیاه میزنیم. رولا رو اول داخل آرد، بعد تخم مرغ و بعد پودر سوخاری میغلطونیم. داخل روغن داغ با حرارت متوسط سرخشون میکنیم. رول لازانیا میتونه یه فینگر فود جذاب باشه واسه مهمونی‌ها و تولداتون. لایک و سیوش یادت نره و این پستو بفرست واسه اون که عاشق سوخاریه. مرسی که همراهم بودی.